صنعت او سوداګرۍ وزارت مالی او اداري رئیس محترم الحاج محمد هاشم عمری، د صنعت او سوداګرۍ وزارت سلاکار محترم محمد نبی حکیمی، د حکومت د اطلاعات او رسنیو مرکز رئیس محترم مفتی انعام الله سمنګانی، د رسنیو استازو او درنو ګډونوالو، د ملت د دولت حساب ورکولو برنامه په لړ کې دادی د سوداګرۍ وزارت چمتو ده چې د خپلو یو کلونو کړنو راپور له تاسو سره شریک کړي. په پیل کې به د وزارت محترم وزیر صاحب لنډ معلومات ولري، ورپسې به معین صاحب خپلې خبرې ولري، او په آخر کې به ستاسو پوښتنو ته ځوابونه ووایي. نو د ناستې د لا ښکلا په مخه په پیل کې له محترم قاری حامد مبارز نه هیله کوو چې د قرآن کریم څو مبارک آیاتونه تلاوت کړي. محترم مبارز صاحب، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله الكبير المتعال. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. له محترم مبارز ابن پمننه سه زمونږ د ناستې د قران کریم په مبارک آیتونو خپل کړه. اوس په ډیر درنښت د صنعت او سوداګرۍ له محترم وزیر صاحب نه هیله کوو چې خپل معلومات وړاندې کړي. مهرباني جناب وزیر صاحب. با اجازه معین صاحب محترم، مفتی صاحب بزرگوار، دیگر دوستایی که حضور آوردین در مجلس، رسانه های محترم و تمام ملت قهرمان پرور و مسلمان افغانستان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به نمایندگی از تمام وزارت محترم صنعت و تجارت و ملت خود، به حاضرین مجلس و به تمام کشورهای اسلامی و برادرایی که همراه ما همپیمان دوست هستند، به همیش سلام های خود و تمنیات خود تقدیم میکنیم، به امید از اینکه انشالله در سالهای بعدی پیروزی های مزیدی داشته باشیم و بتوانیم به ملت رنج دیده خود و به ملت مسلمان خود خدمتی کرده باشیم و برنامه هایی که ما داریم انشاءالله به خاطر خودکفایی اقتصادی ملت ما است. شب روز دوستای ما، تیم ما زحمت میکشند، در کوشش هستند و کسایی که حضور دارند اینجا یا الحمدلله کسایی هستند که واقعیت نه به خاطر ماش بلکه به خاطر رضای خدا و به خاطر رفاه ملت کوشش کنند، من از همه ایشون تشکر میکنم. این وزارت، من گزارش کتبی دارم میخوانم، باز اگر انشالله مهندس بزرگوارم تشریف دارن، بعضی بخشاره یا صحبت میکنن، بعضی شما خود ما صحبت داریم و انشالله بعد از این بخش سوال ها میه. به امید از این هستیم که انشالله خداوند و ملت از پیش ما راضی باشه. این وزارت به عنوان یکی از ارگان های مهم حکومت دستاورد ها و فعالیت های انجام شده خیش را در سه بخش، صنعت، تجارت، محیط کسب و کار و سرمایه گذاری تقدیم میکنه. صنعت
بخش اعظم صنعت افغانستان مربوط وزارت میشه. البته بعضی پارک های صنعتی شخصی ما داریم که پارکش مربوط تجارای محترم است، ولیکن صنعتش مربوط وزارت صنعت و تجارت است. انکشاف اقتصاد افغانستان به وسیله ازدیاد سرمایه گذاری، گسترش صنایع و تشبثات کوچک و متوسط و رشد تجارت متوازن به منظور ایجاد اشتغال و افزایش درآمد شهروندان و کشور ارائه می نماید. فعالیت ها و دستاورد های اساسی وزارت صنعت و تجارت در یک سال گذشته قرار زائل می باشند. بسم الله الرحمن الرحیم. برگزاری بیش از 200 جلسه کاری اداری و اداری داخلی جهت رسیدگی به امور کاری و حل مشکلات سکتور خصوصی ما. رابطه نزدیک ما، البته جلساتی که ما با جلسات کاری ما بود، بعضی مشکلات طبعا در تغییر حکومت ما و در برنامه های خود ما داشتیم، مجبوریت به ای داشتیم که سیستمی که پیشتر حاکم بود بالای افغانستان به همه معلوم بود، یک سیستم پیچیده بیروکراسی بود، یک سیستمی بود که اکثر دوستای متشبثین خصوصی ما، سکتور خصوصی ما، تجارای ما، صنعتکارای ما پیش ما می آمدن زیاد شکایت می کردن. ما مجبور شدیم که جلسات داخلی را به خاطر آسانسازی، به خاطر برنامه های خوبتر که بتانیم سکتور خصوصی را از قلب امرای خود داشته باشیم. مثلی که امروز الحمدلله ما بعضی کسایی را که پرسان میکنیم در هماهنگی با سکتور خصوصی تو ما کدام مشکلی نمی بینیم. اگر مشکلات هم می باشه، بعضی مشکلاتی که مثال سکتور خصوصی یکان وقت بیان میکنه، این البته زیادترش از توان بعضی مسائلی که مثال از طرف خارج است یا از طرف تعذیرات کشورهای دیگه هستن، زیادتر مشکلاتشان به ای است و ما همیشه ما همراهشان هم کار هستیم، همراهشان هم نوا هستیم، مشکلاتشان هم میشنویم و برنامه هایی که دارن همیشه الحمدلله حمایت میکنیم. عموما در جلسات که در جلساتی که به داخل خود وزارت ما داشتیم الحمدلله روی این مسائل بود و تا اندازه حد اکثر الحمدلله فسادم امروز ما در کدام اداره طور الحمدلله دیده نمیتونیم و کوشش کردیم که زیادتر مسائل بیروکراسی و اجسام کم تر شد و کم از کم شد. حتی به اندازه است که یک برنامه عمومی به سطح تمام در صنعتکارای افغانستان است. بیشتر که میخواستن به خاطر مواد خام تعرفه بود، یک پروسه بسیار طولانی بود که حتی 3 ماه طول میکشید، 4 ماه طول میکشید، از این بیشتر هم طول میکشید. ما میره خواستیم که بسیار کوتاه بسازیم. حالا یک کسی که برای ما مراجعه میکنه، یعنی زیادترین روزی که در وزارت میباشه تا 1 هفته است، تا 10 روز. از 10 روز ما کوشش نمیکنیم که مثال ما برنامه از او طولانی تر و یک اندازه تال بخوره. بعضی مشکلاتی که میباشه از طرف خودشان است. البته چک لیستی که ما داریم ما باید دور باید تطبیق کنیم، بررسی که داریم باید 100% باید تطبیق باشه، مسائل اکثرش باید تطبیق باشه و یگان کسی که تال میخوره حالت امی است که مثال چک لیست و سایشان مکمل نمیباشه. دیگه ای الحمدلله توزیع زمین است که خود مهندس محترم تشریف دارند، این بار خیلی صحبت طولانی میکنند، ان شاء الله توزیع زمین است. خواستیم بسیار کوتاه بسازیم، بسیار کوتاه. حتی توزیع زمین ما تو موارد داریم که ان شاء الله اجازهش از شیخ صاحب میگیریم، چون از طرف شیخ صاحب هدایت شد که بعد در اخیر وقت اجازه رهبریت و اجازه شیخ صاحب از امیرالمومنین هم در بخش برنامه‌ی تن باید باشه، به خاطر اینکه پروسه صاف و شفاف و هیچ هم از نگاه شرعی و هم از نگاه عرف و هم از نگاه قانون ما کدام مشکلاتی باید نداشته باشیم. درباره از این انشاءالله جناب مهندس صاحب محترم خودشان تفصیلی گزارش میدین. روابط نزدیک همراه سکتور خصوصی، برگزاری 10 جلسه در هر ماه با رهبری و بخش های مختلف سکتور خصوصی کشور، جهت استماع نظریات
تسهیل امور کاری و حل مشکلات آنان در عرصه‌های صنعت، سرمایه گذاری، تجارت و ترانزیت. جلسات با سکتور خصوصی همیشه دوامدار داشتیم. هر وقتی که یا تقاضا کردین، در سابق معمول می بود که اقلا باید 3 ماه، 4 ماه، حتی بعضی دوستا بر ما گزارش شان نمی بود که ما در 6 ماه هم با وزیر و معین و کسایی که مسئول بودن دیده نمیتونستیم. و امروز اگر دمو روز از پیش ما خواهش میکنن، کوشش میکنیم که همراهشون ببینیم و مسائلشان حل شو. از جمله زیاد جلساتی که ما داشتیم با سکتور سرمایه گذاری و تجارت بود، صنعت است، اتاقای صنعت است، اتاقای زراعت است، متشبثین است و همچنان نفت و گاز است، پیشوران است و اتاق خانم ها هم بوده. الحمدلله میشه همراهشون کوشش کردیم مسائلشون حل باید باشه و صدها جلسات دیگه با سکتورها و با صنفهای مختلف الحمدلله. و همیشه کوشش به می بوده که چون یک بخشی از بخش اعظمی از وزارت صنعت و تجارت بخش کاریش همی است که سکتور خصوصی را همیشه هماهنگ باید امرای خود پیش ببریم. اگر ما واقعیت سکتور خصوصی را خصوصا در زمستان گذشته واقعیت، یعنی وقتی که ما امرایشون بحث کردیم و امرایشون صحبت داشتیم، برای ما اطمینان دادن که زمستان گذشته چون به ملت ما و به ما خیلی سخت بود، ما هم نابلد بودیم، مشکلات هم داشتیم، تکلیف ها و زحمت زیادتر بود و امید از این می رفت به اندازه از این بود که مواد سوخت کم بود باشه، مواد اولیه خوراکی کم بود شوه یا مشکلات پیش نشوه خدا نخواسته. و از طرف سکتور خصوصی با هماهنگی وزارت الحمدلله اطمینان داده شد که هیچ مشکلی به ملت ما پیش نمیشه و تا امروز هم الحمدلله اگر بعضی مشکلات است گفته نمیتونم به خاطر از اینکه کسی را ما جرح و تعدیلی نداریم امرایشون، یک سلسله به بعضی مسائل از سابق مانده است. مثال از جمله مواد بی کیفیت است، کشمکش داریم که این مسئله به هرچه عاجلتر چون سرطان زا است، مشکلات به وسایل ما و شما ایجاد میکنه، به طفل ما ایجاد میکنه، چون مواد بی کیفیت زیادتر وارد میشد. آل هم به می برنامه است که باید اجازه، ولیکن امارات به این مسائل قطعا اساسیت داره و هیچ گاهی نمیگذاره که مواد بی کیفیت داخل افغانستان شود. و البته گزارش است که ملت متضرر نشود، ولیکن کوشش ما می است که مواد بی کیفیت باید داخل افغانستان نبیه. دیگه جلسات داشتیم، جلسات با سفرا و نمایندگان کشورهای جمهوری خلق چین. امرای زیاد تقریبا بیشتر از 3 ماه اضافه تر در بعضی موارد ما جلسه داشتیم. عموما کشور چین تا که اجازه گمرکاتش نباشه چیزایی را که ما به صادرات داریم اجازه نمیدین. خصوصا پارسال به یک وقت بسیار کم در ظرف یک هفته کوشش ما میشد که از طریق معینیت از طریق حنفی صاحب محترم در رأس کمیسیون اقتصادی بودن، در ظرف یک هفته اجازه گرفتیم که جلغوزه افغانستان باید به کشور چین باید صادر شود. زمانی بود که تولیدات شروع بود و از طرف دیگه مشکلات بود و اجازه کشور چین به میشد که آیست آیست ای پروسی باید دوامدار باید شروع شوه بخیر انشاءالله. بعضی مشکلات در بین آمد، خو بازم الحمدلله ما اندازه یک ضرورت بود و کشور چین صادرات ما عادی پیش رفت. و دومی که بعد از این ما طولانی امرایشون مذاکره کردیم، تقریبا در حدود چیزایی که ما به اقلامی که صادرات داریم به کشورها به 98% اقلام ما گمرک یا معاف کردن و اجازه واردات دادن و این یک بزرگترین الحمدلله دستاورد است. شاید به اندازه‌ای که ما اندازه گیری داشتیم که صادرات افغانستان در یک حدود برسه، وقتی که کشور چین چون یک کشور واقعیت بزرگ است و اکثر اقلام افغانستان به کشورشان وقتی که صادر میشه از او میتونن که هم استفاده کنن، چون در هر بخش مستعید هستند، فابریکه ها دارند، برقشان مفت است، بعضی وسایل دیگه است که مدت طولانی ریادی ارصد تجربه دارند و تجربه کافی دارند. و 98% اقلام افغانستان و کشور چین معافیت گمرکی داره. امروزهای نزدیک اعلان شد الحمدلله و دستاورد بزرگ است واقعا. و جمهوری اسلامی پاکستان از مذاکرات بسیار طولانی امرایشان داشتیم. سابقا
معمول می بود که وقتی که سیزن میوه ما و سبزیجات ما می رسید بنادر بند می شد، مشکلات اضافه می شد، صادرات عادی نمی بود، از اون طرف هم مشکلات بود و از طرف ما هم مشکلات ایجاد می شد. واقعیت دیگر چون برخورد همیشه متقابل می باشد و امروز الحمدلله اکثر مسائل حل است. یک بعضی مشکلات جزئیه که در اقلام سیب و بعضی چیزهای دیگه داریم الحمدلله هم قابل حل است و کوشش میکنیم که انشاءالله حل شود. دیگر به 12 یا 11 قلم اموال صادراتی افغانستان مکمل معافیت گمرکی است. ما اقلامی که ما زیادتر صادر داریم به معافیت گمرکی دارن پاکستان. نظر به جلساتی که امرایشان داشتیم، نظر به هماهنگی که امرایشان داشتیم، جمهوری اسلامی ایران از سفر داشتیم، تیمایشان آمدند 3-4 مرتبه و انشالله کوشش سرمایه گذاری بزرگی در افغانستان دارند، در بخش زراعت، در بخش معادن، در بخش سرک ها، انرژی و اکثر مسائل امرای ما هماهنگ هستند. تا حال به اینطور یک توافقی که بزرگ باشه نرسیدیم. انشالله در گفتگو و در گفتشون هستیم که در برنامه های زراعت و انرژی و همچنان سرکسازی و چیزان انشالله پروگرام های کلان امرایشان داشته باشیم و زیادتر توجهشان بالای افغانستان ای است که ما باید در افغانستان سرمایه گذاری داشته باشیم. خصوصا یک لفظشان بود به نام زراعت فرامرزی، میخواهند سرمایه بزرگی را در بخش سویابین، در بخش گندم افغانستان در این بخش یا سرمایه گذاری کنند، همچنان در باغداری. و سفر داشتن و این صاحبا سفر داشتن به کشور ترکمنستان. امروز یک بخشی از مواد سوخت ما از کشور ترکمنستان تامین میشه که عادی است، الحمدلله مشکلاتی نیست. گرچه اروپا زیادتر به مسائل سوخت زیادتر ضرورت پیدا کرده، صادراتشون به طرف اروپا زیادتر شده و افغانستان هم الحمدلله فراموش نکردین نظر به تعلقاتی که امرای ما امرای کشور ازبکستان داریم، ترکمنستان داریم ببخشید. و سفر ما به ازبکستان بود، دو مرتبه سفر به ازبکستان داشتیم به خاطر تسهیل تجارت، ترانزیت، کم کردن فیسای ترانزیت مذاکره داشتیم. الحمدلله در این عرصه‌ای که مثال تسهیل تجارت از مشکلاتی نداریم، گرچه صادرات افغانستان کمتر است به ازبکستان متاسفانه و از طرف ازبکستان تقریبا در سالهای قبلی از 650 میلیون دلار بالاتر بود و ما کوشش میکنیم که این تعادل انشاءالله به یک شکلی و به یک نحوه و به یک شیوه یکی بسازیم و یکی فیسای ترانزیت ما میخواییم کم تر بکنیم، چون مواد اولیه از کشور قزاقستان میه، از روسیه میه. سفر اخیری که ما داشتیم روی این برنامه بسیار جدی ما کار داشتیم و کوشش داریم که فیس ترانزیت بر حالتی که میباشه کشور ازبکستان باید کم تر داشته باشه، چون راه نزدیکترین راه از روسیه و از قزاقستان که گندم اضافه داره، نزدیکترین راه ما همین راه ازبکستان است. و همچنان امرای کشور ترکیه بعضی از تیمایش آمدند به خاطر سرمایه گذاری و به خاطر روابط تجارتی که یک تعداد از مواد کمکیشان تا بالیم جریان داره، روان میشه الحمدلله عادی است. و در بخش سرمایه گذاری هم بحث های جدی است، به امید ازی هستیم که انشاءالله کشور ترکیه هم اضافه تر سرمایه گذاری کنه، چون یک شرکت به نام 77 می افتتاحی که در بند کجکیه در بند کجکی شد، الحمدلله امی از سرمایه گذارای کشور ترکیه است، گرچه پیشتر در زمان جمهوریت بوده ولیکن حالی هم از فعالیت های خود متوقف نساخته، میخواه امرای افغانستان اضافه تر هم سرمایه گذاری کنه، نه تنها خودش دیگه شرکت ها رو میخواه که دعوت بکنه. امرای کشور مالیزیا که یک کشور اسلامی است، مترقی است، پیشرفته است و تمام اداراتش به نام اموئی گورنمنت میگن یا حکومتداری کمپیوتری است، خیلی فعال هستند. امرایشون روزانه به تماس هستند، تیمه هایشون آمدن به خاطر ارتقای ظرفیت سمینارها داشتن و کوشش ما همی است که بعضی موارد امرایشان همکاری داشته باشیم، که خصوصا در مواردی که مثال یا زیاد تجربه دارن در ای گورنمنت یا دیگه بخش حکومتداری کمپیوتری امرای ما آماده شدند که امرای ما باید مکمل از دولت جان امرای ما همکاری بکنن. جهت تقویت و تحکیم روابط تجارتی و جلب سرمایه گذاری در افغانستان،
کنفرانس جلب سرمایه گذاری در امارات و امارات متحده عرب امارات متحده یک کنفرانس تجارتی داشتیم، از سرمایه گذارای داخل افغانستان بودند و بعضی برنامه های جلب سرمایه گذاری با متشبثین خود امارات داشتیم. یک شرکت بسیار بزرگ امارات است به نام دی پی ورلد که لوجستیک و مسائل صادرات افغانستان از یتتر چی میکنه کمک میکنه یا میخواین در زونه های در 4-5 زون افغانستان یا سرمایه گذاری بکنن و صادرات افغانستان به شکل میکانیزه و به شکل منظم صادرات داشته باشند. یا آماده هستند، تفاهمات الحمدلله بین کمیسیون اقتصادی و بین امی دی پی ورلد که یکی از شرکت های بزرگ امارات است و در بخش لوجستیک کار میکنه، تفاهمات را الحمدلله امضا شده ای است. و سفر دوم ما به خاطر جلب سرمایه گذاری به کشور ازبکستان بود که در این سفر هم تعدادی از الحمدلله سرمایه گذارای افغانستان و تجارای افغانستان در جمع شدند، حتی از امریکا آمدند، از کشور ترکیه زیاد نفر آمد و از جرمنی آمدند. یک کنفرانس بسیار پرشکوه داشتیم و الحمدلله دعوتی که ما ایراد دادیم اکثر همون سرمایه گذارا فعلا ما حضورشان در کابل دیدیم، امرای ما ملاقات ها کردن، نظر به ای که الحمدلله از طرف امارات برشان مکمل اطمینان داده شد و در زمن با متشبثین ازبکستان هم به تماس بودیم که شرکت های بزرگ ازبکستان میتونن در افغانستان سرمایه گذاری کنن. تماما برنامه ها الحمدلله امرایشان تشریح شد و به همه معلوم است که اینمی سرمایه گذاری چون مسئله پول است، مسائل زمانگیر است، یعنی هر قدر که امکانات ما سریعتر بسنجیم باز هم و نظر به ای که مطالعه میکنن، نظر به ای که سنجش میکنن، تیمای تخنیکیشون روان میکنن، یک کمی زمانگیر میباشن و آمادگی الحمدلله مکمل است. دیدار و گفتگو با سکتور خصوصی کشورهای جمهوری خلق چین، پاکستان، ایران، قزاقستان، ترکمنستان و ازبکستان، ترکیه، مالزیا، روسیه و سایر کشورهای منطقه و فرامنطقه به منظور جلب سرمایه گذاری. و همچنان در اخیر ما سفری که داشتیم به فدراتیو روسیه بود و در ضمن از اینکه یک سفر مخصوص داشتیم به جمهوری تاتارستان واقعا دستاوردان بود الحمدلله و برنامه خاصی که ما داشتیم در این سفر دیگر بیان کردیم، تنها مسئله روسیه و جمهوری تاتارستان من و خرید مواد اولیه هم برنامه های حکومتی و هم سکتور خصوصی. ما میخواستیم راه های جدید هموار بسازیم، مسائل ترانزیت هم رایشان صحبت بکنیم، مسائل تجارتی که مثال هم رایشان میباشه سهلتر و با یک تخفیف خاص و الحمدلله فعلا تیمای متخصصین ما و مشاورین ما حضور دارند، در این برنامه جدی کار میکنند به امید از اینکه انشاءالله به خیر افغانستان باشه و بتانیم قیمت ها را کاهش بدیم. با جمهوری تاتارستان بود، همراه رئیس جمهورشان صحبت کردیم، تمام وزرا را حضور داشتند و هدایت مشخصشان همی بود که باید به افغانستان مطلق در یک فضای دوستی برادری باید ما کار بکنیم و کار سرمایه گذاری بکنیم، در بخش انرژی باید فعالیت داشته باشیم، در بخش صنعت باید سرمایه گذاری داشته باشیم و همچنان در بخش زراعت. سفرهای کاری داشتیم به ولایت‌های قندوز، تخار، بدخشان، بلخ، سمنگان، پروان، بغلان، لغمان، ننگرهار، غزنی، میدان وردک، قندهار، هلمند، نیمروز، پکتیا، پکتیکا، لوگر و سایر ولایت جهت سپردن هدایت به مسئولین ولایتی و حل مشکلات سکتور خصوصی. تنها ما اکتفا به این نکردیم که در وزارت امرای سکتور خصوصی و امرای متشبثین و تجارا ما گفت و شنود داشته باشیم، بلکه ما کوشش کردیم که نزدیک همه را باید ببینیم و کوشش به این داشتیم که در هر ولایت انشالله به امید خدا در آینده نزدیک یک برنامه تجارتی، یک برنامه زراعتی و همچنان ما کوشش که در بخش مسائل پارک‌های صنعتی انشاءالله تفصیل مهندسای محترم صحبت میکنن، این کمپلکس باید در هر ولایت ما ایجاد بکنیم انشاءالله. روی از این مسائل بحث کنیم و دیگه بعضی مسائل دیگه، مسائل اکثر دوستای ما از طرفهای حمایوی
مواد خام نمیفهمیدند. این بحث صحبت کردیم، توزیع زمین بود امرایشان، الحمدلله به موافقه رسیدیم، خیلی با آسانی از امرایشان صحبت داشتیم. مسائل برق تا اندازه کوشش کردیم در کشور، در ولایت هایی که نزدیکتر با کشورهای همسایه هستند برقشان حل شود انشاءالله. ساده سازی بعضی پروسه هایی که مثال سرمایه گذاری سیار هم رایشون صحبت کردیم و بعضی از طلباتی که بالای اکثر سکتور خصوصی بود، الحمدلله امروز خودشان دو طلبان ها میخواهند که طلباتشان و اقساط زمین و امارت بسپارند و انجام سفرهای رسمی به کشورهای پاکستان، امارات متحده عربی، ازبکستان، ایران و روسیه جهت تحکیم و توسعه روابط تجارتی، ترانزیتی و جلب سرمایه گذاری های خارجی در کشور. بیشتر هم امرایتان بحث کردیم، در این باره تفصیلی بحث کردیم، دیگر زیادتر شاید وقت محدود باشه. دیگر الحمدلله همه کس امروز آماده است که در افغانستان خصوصا در بخش معدن و زراعت سرمایه گذاری بکنند. اکثر کشورها را که بحث میکنیم امرایشون و دیگر روی مسائل رفع مشکلاتی که بود در بین کشورهای همسایه، پیشتر به تسهیلات عادی نبود که تجارت میشد، روی ازی الحمدلله به توافق رسیدیم به همه کشورهای همسایه، الحمدلله این تجارت عادی روان است. تسهیل ترانزیتی بود، حتی از کشور میبخشید کشور هندوستان محموله های که آمد امرایشان تسهیلات لازم ایجاد کردیم که به طرف آسیای میانه، به طرف آسیای میانه باید به خوبی باید حرکت بکنند و برسانند، مثل از قبیل شکر است و بعضی مواد دیگه که خواستیم این راه را عادی بسازیم. باز کردن راه های جدید بود، مثال به مواد اولیه از روسیه بسیار به مشکل سابق اکثر اموال به افغانستان می آمد، ولی راه های ما الحمدلله سنجش کردیم که می توان از طریق ترکمنستان و از طریق ایران مواد اولیه خصوصا گندم و نفت و گاز می توانیم انشاءالله بسیار به آسانی داخل افغانستان بکنیم به خیر انشاءالله. و دیگر کار روی نهایی سازی غرض عقد موافقتنامه های تجارتی و ترانزیتی با کشورهای منطقه جدی امرایشان در بحث است که ما می خواهیم که با کشورهای همسایه یک جانبه، دو جانبه و حتی سه جانبه و چهار جانبه در تماس هستیم که انشاءالله موافقتنامه ها صورت بگیره و ما بتوانیم که از طریق ترانسپورت زمینی خود به ازبکستان و به روسیه و به اکثر کشورهای دیگه ما بتوانیم رسیدگی عادی داشته باشیم. و در سفری که ما در روزهای نزدیک با روسیه داشتیم، ما از یک مرکز تجارتیشان که تقریبا بسیار بزرگ بود، در حدود 300-400 جریب زمین بود، دیدن کردیم با بزرگای از او، با چون شخصی بود با ما کسایی که در بخش از سرمایه گذاری کرده بودند، همراهشان صحبت کردیم و صادرات افغانستان خصوصا بر به میوه خشک، میوه تازه و سبزیجات افغانستان یک مارکت بسیار بزرگ است و میخواهند که تسهیلات لازمی را به صادرات افغانستان داشته باشند و همچنان تعهد سپردند که مثل همونطور یک مرکز در یکی از سرحدهای افغانستان ایجاد میکنند و بسته‌بندی ویزا باید معیاری شود و از طریق بسته‌بندی که مثال معیاری میشه میشه که مثال از طریق مطارای خود ما و کشور روسیه ما اقلام صادراتی ما را برسانیم. گرچه بعضی از کشورهای همسایه هم همینطور یک کار کردیم، ولیکن ما این دستاورد باید خود ما داشته باشیم و جای کار به هموطنهای ما خود ما ایجاد بکنیم. ما یک درست پیشتر یک برنامه را دیدیم که میخواه ازبکستان همین کار بکنه، همین دستاورد داشته باشه، ولیکن ما کوشش ما این است که وزارت صنعت و تجارت انشاءالله در این عرصه پیش قدم میشه. تلاش های ما همیشه به این بوده که برای عادی سازی روابط تجارتی به تمام کشورها، با تمام کشور، هر وقتی که ما امرای سفیرای محترمشان دیدیم، امرای ملاقات هایی که با از نزدیک با مسئولینشان کردیم، کوششان از ما سوال کردیم که چه رقم با ما هیچ مشکلاتی در رابطه تجارت نه با چین داریم، نه با کشور روسیه داریم و نه با اروپا و نه با امریکا، به هر کس ما میخواییم تجارت عادی داشته باشیم، چون اکثر کشورها حقیقتا با محاد بودن افغانستان با خشکه مراعات خاص قائل هستند. ما میخواییم قالین افغانستان، میوه خشک افغانستان،
بعضی از مواد معدنی افغانستان که در داخل پروسس شوه یا پروسس نشوه به کشورهای همسایه عادی صادرات داشته باشیم. و یک الحمدلله دستاورد بزرگی که به تمام ملت ما خوشخبری بدیم، افزایش صادرات از زمان پیروزی امارات اسلامی الی اکنون به بیشتر از آمار دقیقی که بر ما دادن بیشتر از 1,364 میلیون دلار الحمدلله رسیدگی است و آمار دقیق است از سکودا گرفته است الحمدلله. و این یک دستاورد بزرگ است که الحمدلله امارات اسلامی به این متحد در روز اول بود، چون صادرات افغانستان صادرات در یک کشور ستون فقرات یک کشور است، آوردن اسعار خارجی و بالا بردن سطح جی دی پی و دیگه مسائلی که است مربوط صادرات است واقعیت دیگه. و الحمدلله پروسه بسیار عادی جریان داره و دیگه هم ما کوشش میکنیم تسهیلات لازمه، مثل که امروز کشور فدراتیو روسیه صحبت کردیم، میخواهیم که دیگه هم تسهیلات لازمه انشاءالله ایجاد کنیم و میخواهیم در روزهای نزدیک یک تیم از تجارای که دمی عرصه کار میکنن، ما یک تیم 10 نفری یا 12 نفری به کشور ازبکستان، قزاقستان و روسیه روان کنیم تا هم بازاریابی بکنن، هم راه های آسانتر پیدا بکنن و همچنان در گفت و شنود با تجارا و با متشبسین خصوصیشان داشته باشن. رفع محدودیت ها جهت انتقال پول از طریق حواله حوالجات یا تی تی به منظور تسهیل در روند خریداری مواد اولیه و مواد خام فابریکه ها. این در روزهای اول مشکلات بود، تعذیرات بود و ما به کوشش الحمدلله دیگر نهادها خصوصا وزارت محترم مالیه، بانک مرکزی و کمیسیون اقتصادی، الحمدلله این روزهای اول این پروسه آغاز شد و عالی. هیچ کدام محدودیتی به خاطر تی تی نیست، محدودیت هایی که است نظر به شرایط خود بانک هاست. تلاش برای مبدل شدن افغانستان به چهارراه تجارت، ترانزیت و ترانزیت منطقه و برای اولین بار فراهم کردن زمینه جهت ترانزیت کالاهای صادراتی هندوستان از مسیر پاکستان و افغانستان به ازبکستان و آسیای میانه و همچنان از آسیای مرکزی به بحر کراچی. این اولین باری است الحمدلله که ما همیشه شعار میدیم، سال هاست که افغانستان قلب آسیا است و افغانستان مرکز تجارتی است و افغانستان این تنها با شعار نمیشه، باید به هر حالتی که باشه از این بعد ما از رای ما، از منطقی که مثال ما خود ما موقعیت داریم، از این باید استفاده داشته باشیم و تسهیلات لازمه به کشورهای همسایه، به کشورهای منطقه و به کشورهایی که در دور اطراف ما است باید تسهیلات لازمه باید ایجاد کنیم. حتی از محموله ای را چند روز پیشتر از ایران کوشش کنیم و به تاجیکستان باید داشته باشند. می خواهیم که از این برنامه خوبتر و بهتر در راه پیشبرد مسائل ترانزیتی افغانستان استفاده کنیم انشاءالله. و همچنان ساختن و تدوین پالیسی مشرح ملی ترانزیت به کشورهای همسایه و جهان. یک پالیسی مشرح و مشخص الحمدلله تیمای داخلی ما جور کردن انشاءالله که به خاطر ترانزیت انشاءالله خیلی آسانی ها را انشاءالله بار میاره. در روزهای اول کاری ما فعالیت های مجدد دهلیز هوایی داشتیم، پیشتر هم رای شما صحبت کردیم که از بودجه داخلی، البته اون سبسایدی و بعضی مسائل پیشتر که بود ما کوشش کردیم ولیکن چون محدودیت بود نتانستیم و از بودجه داخلی کوشش کردیم که راه ها انشاءالله به خاطر انتقال خصوصا جلغوزه و میوه های خشک به کشورهای همسایه، خصوصا به کشور چین، باید راه ها باز باشه از طریق دلیس های هوایی و زمینی از اردویش. فراهم کردن تسهیلات در صدور ویزه تجارتی از کشورهای منطقه به تاجران افغان.
در تب تلاش زیادی که ما کردیم، چون ایران همیشه با تجار افغانستان سهولت داره، میتونه که مثال هر افغان و هر تجار افغان ویزا بگیره. در روزهای اخیر الحمدلله با کمک و همکاری وزارت محترم خارجه و کشور چین، تجارای ما میتونند که سفر بکنند، انشاءالله ویزا بگیرند و همچنان به پاکستان یک تسهیل لازم است به خاطر ویزه تجارت هم مشکلی نیست. به کسی که مثال اگر میخواه یک واردات و یک صادرات داشته باشه و در کوشش تب تلاش هستیم که با هندوستان همچنان حل شد و با کشورهای دیگه که مثال آسیای میانه است و فدراتیف روسیه است. همچنان افزایش در صادرات قالین و گلیم تا نزدیک به 1,000,000 متر مربع الحمدلله صادرات داشتیم و این خاص توجه داشتیم در برنامه قالین و گلیم، چون زیادتر مردم ما توجه کردن به مسائل بافت قالین و گلیم. در سمت شمال جوزجان و فاریاب امروز بیش از ماهوار بیش از هزارها متر تولید میشه الحمدلله، و تسهیلات لازمی است که امرای اتحادیه قالین که نوپا است الحمدلله و منظم شده و در تب تلاش هستیم که صادرات انشاءالله به کشورهای منطقه و فرامنطقه آسان و سهل باشه. تأمین ارتباط مجدد به سطح وزرا و سفرا در زمینه رفع چالش ها و مشکلات تجارتی و ترانزیتی با کشورهای قزاقستان، ازبکستان، پاکستان و سایر کشورهای منطقه پیشتر مشرح دربارش بحث کردیم انشاءالله. باز اگر کسی کدام سوالی داشت انشاءالله کوشش میکنیم که جوابایش داشته باشیم. نظارت از وضعیت بازار و جلوگیری از احتکار مواد خوراکی. الحمدلله هیچ کسی به دست به احتکار نزده ای است. کوشش میکنند تجارای ما که به ملتشان، چون امانگی بسیار محض از امرای بین سکتور خصوصی و بین امارات اسلامی الحمدلله، و هیچ کسی به این نیست که مثال احتکاری داشته باشه و احتکار بکنه. حتی فضل خداوندی است که اگر ما با کشورهای بیرون مقایسه بکنیم، مواد خوراکی، نفت افغانستان و گاز افغانستان، دیزل، پترول، همه اقلام افغانستان نظر به کشورهای خارج الحمدلله قیمتا کمتر است و مناسبتر است. ای الحمدلله برنامه های امارات بوده در همکاری و همنوایی با سکتور خصوصی. حل مشکلات توقف صدها موتر حامل کالاهای صادراتی افغانستان به بندر واگه و سایر بنادر. در پیشترم براتون گفتم که عموما معمول می بود که به خاطر از اینکه بعضی مسائل خود تحمیل کنند بالای سیاسیون یا بالای یک حکومت، بنادر بند می شد و مشکلات به تاجر ایجاد می شد، سر صدای تاجر بالا می شد. امروز الحمدلله همه ایتان شاهد هستی که احسان خداوند طبق معمول همه تجارت به آسانی خود پیش میره و خصوصا به خاطر فوموگیشن، یک برنامه به خاطر اقلام صادراتی افغانستان است، خصوصا در بخش میوه‌جات و سبزیجات و میوه خشک یک برنامه از طرف هندوستان بود. ایره تا 3 ماه، باز 6 ماه، باز تا 1 سال تمدید کردن الحمدلله، و امروز بعضی از شرکت ها توانمندی از ایره دارند که هم چنان فومیگیشن به طریق درست و به طریق انشالله میکانیزش این مسائل حل کنند. و چون در این مدت ما نداشتیم، نتوانستیم، مذاکرات ما و ملاقات های ما با کشور هندوستان می بود که در تسهیلات تجارت همراه ما باید همیشه هم کاری بکنند. و طبق معمول الحمدلله سال قبلی تمام صادرات افغانستان و معمول خود پیش رفت، هیچ مشکلاتی نبود. البته یک هفته یک دفعه به خاطر بعضی مسائل بود که هم در اسرع وقت حل شد الحمدلله. اخص مجاوز ترانزیت مواد نفتی از مسیر ایران به افغانستان. معمولا سابق کشور ایران صادرات مواد نفتی را از عراق، از آذربایجان، از دیگر کشورها اجازه نمیداد، چون خودشان فروشنده بودند و دیگر راهی هم که از او کشورها بود به ما نبود، کدام مسیری ما نداشتیم. و نمی طول یک سال الحمدلله 3 بار ما کوشش کردیم راه ترانزیت الحمدلله باز کردیم. کشور ایران با ما همکاری کرد
ما واقعا تشکر کردیم الحمدلله و امی که مواد نفتی یک مقدار به آن آمد و علتایش هم امی بود. اگر تقریبا همه ما شما معلومات داشتیم چند روز پیشتر در 1500 و در 1600 تن دیزل و چه مقدار دیگه پترول هم رسیده. برگزاری نمایشگاه هاست، برگزاری نمایش قالین دستباف وطنی با شعار صنعت ملی ما و قالین دستی ما یک نمایش داشتیم الحمدلله در شرکت نجیب زراب، امرای ما همکاری داشت خودشانم و یک دستاورد خوبی بود به سکتور قالین ما که واقعیت هویت ملی ما است. و برگزاری نمایش محصولات و فناوری کشور چین بود در داخل کابل. برگزاری نمایش بین المللی سنگ های قیمتی، زیورات و فیشن در کشورهای پاکستان بود و در دیگه چین بود. همچنان شرکت ها را معرفی کردیم، رفتن، انشاءالله که دستاورد خوبی داشته باشند. برگزاری 11 نمایش عمومی بین المللی بهار نو و تجلیل از هفته سند بود. شاید دوستا همه حضور پیدا کرده باشند، رفته باشند و یک واقعیت یک برنامه خیلی مجلل بود. و برگزاری نمایش نمایشگاه اختر بازار و تولیدات داخلی بود. در این خانم هم سهم داشتند، خانم هم در این سهم داشتند الحمدلله. و دیگه تشویقان انشاءالله کوشش داریم که در هر ماه یک برنامه نمایش داشته باشیم. در این روزهای نزدیک هم یک نمایش داریم الحمدلله در سمت مرکزی ما. انشاءالله خیلی کوشش کردیم که بسیار منظم و مجهز باشه. بیش از 6300 جواز جدید تجارتی و سرمایه گذاری به متقاضیان داخلی و خارجی صادر شده. که از این جمله تقریبا بیش از 100 شرکت از این متشبثین خارجی بودن. نظر به سالهای قبلی که ما مقایسه داریم پیش روی خود ما، الحمدلله گرچه سالهای قبلی جواز با هزینه کمتر بود ولی هزینه هم اگرچه کمی برداره الحمدلله آمار ما کم نیست و از این معلوم میشه که الحمدلله متشبثین داخلی ما، سرمایه گذارای داخلی ما و خارجی ما امید از این را دارند که در افغانستان سرمایه گذاری بکنند و در افغانستان در بخش صنعت و زراعت و معادن کار بکنند و تجارت بکنند. به سالهای قبلی هم تقریبا سال 1400 ما 6300 1400 ما 6458 بوده و تقریبا از یک هستن یا 100 یا 200 شرکت مثال کم بود شده است. کار روی تعدیل و بازنگری قوانین مقررها و طرز عملها الحمدلله دو سه بار سرشکار کردیم از طرف شیخ صاحب محترم، از طرف بزرگا هدایت شد که بعد دیده شود تمام قوانین، چون اکثر قوانین وزارت تجارت الحمدلله قوانین موازی خود افغانستان است و قوانین تجارتی است. ما روی قانون کار کردیم، هیچ مشکلی نیست. بعضی مشکلات جزئی هم که بوده انشاءالله از طریق امیرالمومنین شیخ صاحب محترم انشاءالله قابل توشیع است و قابل حل است و کار الحمدلله طبق معمول پیش میره. کوشش تشکیلات عموما به خودتان معلوم است که تشکیلات امسال ما نظر به بودجه هایی که داشتیم و نظر به حجمی که سابق مستقیم غیر مستقیم کارمندا بودند، بعضی مسائلی بود که زیادتر استخدام میشد. این سال در اکثر ادارات تنخیص ها صورت گرفت، ولیکن نظر به ضرورتی که ما داریم، نظر به ضرورتی که وزارت تجارت داره، ما در تشکیلات الحمدلله تقریبا بیش از 50-100 نفر اضافه کردیم و سه ریاست دیگر هم الحمدلله ما کوشش کردیم، از جمله ریاست زون های خاص اقتصادی که مهندس محترم در بارش ان شاء الله صحبت تفصیلی دارن، ما هم امرایتون صحبت تفصیلی میکنیم. یکی از مهمترین ریاست های ما زون های خاص اقتصادی است. امروز تیم ما تمام زون های خاص اقتصادی را که بخشی از بیس های
سابقه آبادشده از طرف ناتو بود. می خواهیم که در اختیار زونهای خاص اقتصادی بگذاریم، چون تمام تسهیلات در بینش وجود داره، از قبیل سرک ها، میدان های هوایی، هنگرها و تمام برنامه ها الحمدلله در بینش هست. ما می خواهیم به یک مکانیزم خاص، به یک شرایط خاص تفاهم داشته باشیم امرای وزارت محترم داخله و دفاع، و از پیش از این یک استفاده بسیار معقول باید بکنیم. دوباره از این پستر هم انشاءالله بحث میکنیم. باز همچنان ریاست دعوت ارشاد الحمدلله که با برنامه های بسیار مدون و منظم خود الحمدلله فعالیت خوبی دارد در بین وزارت ما، احسان پروردگاری هم الحمدلله فعال شده است، و توزیع مساعدت های نقدی و غیر نقدی به بیش از 3000 فامیل آسیب دیده ناشی از زلزله اخیر در ولایت های خوست و پکتیا، یعنی به کمک سکتور خصوصی و متشبسین محترم ما که امرای ما همکاری داشتند، از طریق رسانه ها صدا کردیم، الحمدلله بیش از 3000 فامیل دستگیری کردند و الحمدلله این پروسه دیگه هم دوام داره، و الحمدلله در یک فضای دوستانه و برادری به کسایی که کارمند هستند در بسته های پایان که امتیازی ندارند، به یام الحمدلله سه بار سکتور خصوصی کمک های خاصی داشتند الحمدلله، خصوصا در نزدیک های اید و در روزهای تجلیل از روزهای اید. جمع‌آوری بیش از 500 میلیون افغانی عواید داشتیم الحمدلله، که امو برای ما برنامه‌ای که داده شده الحمدلله هدف ما پوره شد الحمدلله، و بلکه اضافه تر هم از هدف بود، و تقدیریم از طرف الحمدلله شورای وزیران و همچنان از طرف وزارت مالیه احسان پروردگار صورت گرفت، و الحمدلله در برنامه هدفش وزارت صنعت و تجارت مکمل الحمدلله به دستاوردهای خاصی داشت. و محو فساد در اداره و آوردن شفافیت در کارها از طریق سیستم سازی، پیشتر هم رایتان بحث کردیم الحمدلله، تفصیلا بحث کردیم، در این فعلا ما هیچ مشکلی نداریم، شفافیت در تمام ادارات و همه این معلوم است که بعضی اداراتی بود مربوط وزارت صنعت و تجارت زیاد سرش بحث نمی کنم، امروز الحمدلله اینطور موارد ما نداریم کسی شکایت کرده باشه. ایجاد فضای کاملا اسلامی و شرعی در وزارت است الحمدلله، با کمک خداوند الحمدلله جماعت صورت میگیره، دعوت است الحمدلله، تعلیم است، و کوشش میکنیم در آینده که الحمدلله عظیم کردن بهتر یک فضای خوبتر معقولتر ایجاد شود. آوردن نظم و اطاعت پذیری در وزارت است الحمدلله، امروز یک رئیس از تمام کارمندان خود و از تمام الحمدلله مکمل اطاعت پذیری است، و به یک فکر است، به یک مفکوره است، به همه این معلوم است که سابق عموما در بین وزارت ها به شکل ازی صحنه سازی میکردن، کارسازی میکردن، دسیسه سازی میکردن، امروز الحمدلله یک فضای دوستانه است، و همه کس به یک هدفی که ما چه رقم بریم به طرف خود اکتفایی الحمدلله کار میکنن و متعهد هستند. شفاف سازی تمام پروسه های کاری در وزارت و آسان سازی پروسه ها، پیشتر بسیار به تفصیل هم رایتون صحبت کردیم الحمدلله، همه چیز در یک فضای بسیار آرام و مطمئن الحمدلله فعلا پروسه ها پیش میره، و ایجاد تسهیلات و سیستم ها برای ویزه آنلاین برای ویزه است به متشبسین خارجی آن ارائیبل در میدان هوایی برشان ویزه داده میشه، به خاطر سهولت، به خاطر آسانیشان کسی دعوت میکنه برشان، از این طرف یک کاغذ روان میکنیم، وزارت تجارتی کار میکنه، کاغذ برش روان میکنه، کاغذ در دستش در میدان هوایی برش ویزه داده میشه، خیلی پروسه آسان است. در صورت ازی که یک پروسه طولانی بود از یک کشور به دیگر کشور میرفتن ویزه میگرفتن، حتی امکانات هم نبود که ویزه بگیرن. ایجاد و احیای دوباره مرکز واحد وان استاپ شاپ و صدور پاسپورت زیر این چتر،
وان ساب شاب از سابق ایجاد شده و سکته یاد بین شما داد. ما کوشش کردیم که پس دوباره احیا بسازیم و همچنان کوشش ما به این شد که هم پاسپورت از زیر می چتر باید صادر شود و همچنان تذکره الکترونیکی. هر دویش الحمدلله امروز بسیار به صورت عادی جریان دارد، در حالی که تجارا و متشبین سینما یک مشکلات خاص خود داشتند برای تاجران است. و همچنان در اخیر از ثبت علائم تجارتی تقریبا 3600 فعالیت داشتند، از جمله تجدید بود، تغییر بود و لغو جوازا بود. و اینمی برنامه‌ای بود که در بخش خدمات و تجارت الحمدلله دستاورد ما داشتیم. و دیگه چیزی که بسیار گپاس خود از این آدم اکثرش دیگه نمیاد، دیگه توکل به خداوند و امید از اینکه انشالله در آینده از این قدم بیشتر و معقولتر داشته باشیم. ولی در بخش صنعت جناب محترم موین صاحب گفت و شنودی دارن، انشالله که همه مطمئن باشه. د محترم وزیر صاحب له معلوماتو نه یوه نړۍ مننه. اوس د سوداګرۍ وزارت مرستیال محترم مولوي قدرت الله جمال صاحب نه په درنه هیله کوو چې خپله وینا ولري. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، صدق الله العظيم. ترون حاضرين و درسنو يا أستاذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د صنعت او تجارت وزارت سرپرست وزیر محترم عزیز صاحب تاسې تجارت په باب باندې مفصل بیان وکړو. الحمدلله د هغې جملې نه یو دغه رس الحمدلله پرمختګ داسې په بنادرو کې هم یو ورته دفتر جوړېږي بنادرو کې او مشرکو وزارتونو په سرپرستۍ وزارت صنعت تجارت کې تر څو پورې هغه د تجارانو لپاره هم سهولت دي له ګاونډیو هیوادونو سره په تګ او راتګ د یو مهم کار و. تر څو پر تجاران ته لکه مخکې وزیر صاحب محترم چې اشاره ورته وکړه چې کوم سهولیات د وزارت په وس کې او توان کې هغه ورته ایجادوي او ایجاد کړي دي. د لوغونه دا هم ډېر غټ کار و او دوهم په سلسله کې دا اوسې راتلونکي لپاره یو سیمینار هم شته تر څو پورې د وزارت لپاره کار کوونکي که نوي که زاړه وي تر هغو پورې سیمینار ورته جوړېږي، په ولایتونو کې رئیسان دي، مامورین دي، چې هغوی تربیه شي د کار د بهبود په خاطر باندې دام دي وزیر صاحب محترم دي مربوط موضوعات دا یوه هم کار ده. ول تر څو پورې چې کار کوونکي په کار پوه نه شي او کار ته د هغوی کار په اهمیت باندې پوه نه شي نو کار ته بیا توجه د هغوی طبعا کمی که د کار په اهمیت باندې پوه شي طبیعي خبره ده د هغوی هغه توجه به زیاتې کار نه به الحمدلله اوس هم ښه دي، موږ ته راضي یو، نور به مزید ساری موږ امیدونه دي نور به مزید هم کسی. او بل الحمدلله کوم فرامین د امیر المؤمنین صل سره په سر راځي، کوم احکام راځي، د ریاست الوزرا لخوانه چې کوم مصوبې راځي الحمدلله هغه باندې پوره عمل سوی ده، پوره عمل پرې کېږي او په دغه خوشحاله یو او الحمدلله ښه موفق کارونه روان دي. دغه الحمدلله یو غټ کار و. زونه خاص په رابطه به دومره درته وایم چې الحمدلله وزیر صاحب محترم په دې کې ډېر ښه تفصیلي معلومات هم لري، خو طبیعي خبره ده د هیوادوال دپاره د کار د پیدا کولو د هغوی دپاره د وسایل دپاره دغه زونونه خاص ورته وایي. دغه ګوري خارجیان راغلي و، ناټو راغلي و، امریکایان راغلي و، دلته یې غټ جوړونه جوړ کړي، غټ غټ مصارف یې کړي وو. زموږ کوشش دا ده چې هغه ځایونو کې افغانان ته کار پیدا کړو، له هغو ځایونو نه د وزارت دفاع د استخباراتو داخلي ټولو په ملتیا پلاوی روان ده. ځي هغه ځایونه ګوري، بیا به نتیجه راوړي او هغه نتیجې وګورو، بیا موږ هلته څومره صنعت لپاره کار ځینې اخیستلی سو، موږ ته په کار راځي نه راځي. مقصد زموږ دا هم حرس ده که یوه ټوټه ځمکه هم لږ جوړه پیدا کړو، هلته یو څه نقشې برابر شوي، ترتیب برابر شوی چې تر څو پورې صنعتکاران دپاره په مجموع کې ټول افغانان دپاره یو کار پیدا کړو. دا یو ښه لاسته راوړنه ده او غټه لاسته راوړنه ده. یعنی هغه تعمیرات چې هغه مسار جي هغه کې حتما غواړو چې یو استفاده ځینې وشي، ضایع نه شي،
یغول لپاره مول زیات کار به کسوي کم کار به پاتې کم کار ته موږ توجه وکړو نو کار نه بزر احیاء سره په دې نه هلا کې په غوځي کې داسې هم راځي د لندو میوه د لپاره څنګه موږ ځې په ځای کې کده چې هلته سرتخانی او غټ ګدامونی سرتخانی ترې جوړې کو نو دا هم یو روانه ځکه د افغانان نن ورته ضرورت ده دا منو چې راتلونکي لپاره به موږ پلانونه درو خپل به وخت به اخلي خو بل فیرس کوم شي موږ پلاس کې دی غو نه به دغه استفاده کوو چې سرتخانو ته هم ضرورت تر سو په دې موږ میوي زموږ سبزیجات هغه کې وساتل سو زیان شي راځم خپل موضوع ته د صنعتو پرابطه به دومره وایم چې الحمدلله په ټول هیواد کې شپږ سلویښت غیر صنعتي پارکونه تر نظر لاندې په کار او تر پلان او پیشنهاد شوي یعنی درې موضوع ته اشاره وکړه یو هغه پارکونه دي چې الحمدلله به په لاره پارکونه صنعت کې روان ده فابریکې پکې په کار لګیا دي ډېر په زراعت انسانان ته کار پکې کوي الحمدلله که تولید کیږي او کاریخه په مخ باندې روان ده هغه څوارلس فابریکې څوارلس پارکونه دي چې الحمدلله لاندې غانه مشکلات حل دي اغه ته ډیره فابریکې دي اټړي نسانان په کار باندې لګیا دي او موږ هم پرورته متوجي یو یو الحمدلله خپل کار ته پر متوجي دي تولید الحمدلله په ډیر ښه معیار په ډیر ښه انداز باندې په ښه کیفیت ته مزید کوشش مونږ هم روان شي په ښه کیفیت باندې تولید وکړي لسناتی پارکونه تر کار لاندې دي هغه وس کار پر روان دي په مختلفو ولایتونو کې چې هغه جوړ کوو دي او خلکو ته د کارونو دي پارکونو دي پابریکو دی فار ارزه کوسی تر سو پابریکې کې جوړې شي الته او څوارلس صنعتي پارکونه بیا پلان شوی دی هغه په مختلفو ولایتونو کې نوی پیشنهاد شوی دی نوی غوښتنه ده ځکه الحمدلله د صنعتي فار افغانان چې حکومت دی ډیر ضرورت او امن ته ضرورت و اوس الحمدلله په هیواد کې پر امن راغلی ده او بل دې خبره تر مشرتابو تر ادنا پورې وسرسيږي د دې ته جامع رومني صاحب تاسو په تیر ورځ هم یو خبره اوریدلې چې د دې تیر ورځ مخکې یو امتحان مجاهدینو ته د امن په ډګر کې جهاد او تاسو به د صنعت په ډګر کې تاسو ما مجاهدین یاستي نو الحمدلله یو تر مشرتابو نه واخله تر وزارت تر ادنا پورې چې څومره ما یو ته اطمینان حاصل شوی چې الحمدلله هم د امن اطمینان ده او هم ډاډ ده نو اوس په کار دی غوښتل چې موږ زمکه ورکو زمکه ته پیدا کړو غوښتنه زیاته ده موږ څه نوې نوې پیشنهادونه کوو نوې نوې پلانونه د جوړولو نوې نوې زمکه ورته پیدا کوو تر څو پرې پارکونه ورته جوړ کړو دا جدي غوښتنه ده الحمدلله زیاته غوښتنه ده ولې خو اطمینان ترلاسه شوی ده او الحمدلله اطمینان ده سوال چې فعال صنعتي پارکونه چې لرو کابل ولایت کې ده پروان کې هرات بلخ ننګرهار کندهار هرات پروان او پرا ولایتونه دي دلته الحمدلله فعال پارکونه دي او کارونه ښه روان دي لسناتي پارکونه تر کال لاندې دي خوست ولایت پکتیا غزنی فاریاب پروان ننګرهار میدان وردګ ننګرهار لوګر دلته یو شمېر ولایتونه تکرار راځي هغه ولایتونه کې فابریکې شته ولی خو هغه زمکه چې هغه کوم پارکونه چې کفایت نه کوي نور غواړي سوال صنعتي پارکونه په پلان کې دي بامیان ولایت لغمان ده کندهار ده بلخ ده نیمروز ده په کندهار کې او بل دغه طرف ته دي بولدک طرف ته هلته اوس نه یو غوښتنه شوی ده تجاران ډیر زیات غوښتنه کوي او صنعتکاران چې موږ د فارغلتي په پارتي جاسي هرات تخار ده دایکنډي ده غزنی ولایت بغلان ده کندوز جوزجان پریاب نو دا بیا تکرار شي راځي دلته غوښتنې زیاتې دي الحمدلله په دې غټ کار روان ده مجموعه پارکونه ټول اته څلوېښت ته رسیږي هغه پارکونه چې بلپیله کار کې روان ده او تر کار لاندې دي او پلان شوه دي دغه د پارکونو په مجموع کې معلومات الحمدلله په دې پارکونو کې په زرهاو انسانان کار کوي کدی ته موږ یو ستونزه ځینې پارکونو کې د برېښنا سته او په غبانی الحمدلله کافی کار روان ده که برېښنا کافی ورته ورسیږي دا به څو چند اضافه نور انسانان ته په کار باندې لګیا شي نه دلته د انسانانو په کار دی لګیا په سواو کې تعداد نه ده په لساو کې نه ده بلکې په زرهاو کې ده
په زرهاو انسانان کار پکې کوي او د زرهاو انسانان لپاره ولې غاش برک تمام معنی ورته ورسیږي. یو شمیر فابریکو ته الحمدلله رسیږي، سلوري ساتره رسیږي، یو شمیر فابریکو ته شپاړه ساتره رسیږي، یو شمیر فابریکو ته دوره ساتره رسیږي، خو ټول فابریکو ته برېښنا ورسیږي نو بیا به الحمدلله په زرهاو انسانان نور هم په کار کې راشي. دا خو یغه اجمالی معلوماتو د کابل ولایت پر چرخي صنعتي پارک بهترین پارک ده، هر چا معلوم ده چې بهترین فابریکې دي کې خو تولید لري. او د بګرامو جمع محمدي په نوم باندې دا غو دوه فازه د دومړی فازه او دوه فازه یعنی دوه حصے ده. یعنی په کابل کې موږ درې پارکونه لرو، د جمع محمدي نوم یو د فازونه دوه حصے دي او غټ پارکونه دي. او یو د چرخي صنعت په دې پروان ولایت کې د باریکاب صنعتي پارک ته ډیر بهترین پارک ته او ډیر وسیع پارک ده، ډیر غټ پارک ده. د هرات ولایت صنعتي پارک کې هغه بیا درې پازونه لري، یعنی یو پارک ته هرات باندې یادیږي خو هغه درې حصے دي، درې پارکونه دي او ډیر غټ پارکونه دي او کافي فابریکې کار پکې کوي. مثلا داسې د بلخ او ننګرهار مختلف ولایتونه دي، په ځینو ولایتونو کې یو پارک ته، په ځینو کې دوه دي، په ځینو کې حتی درې پارکونه دي. دغه په مجموع کې ترتیب وو. ولې پارکونه ته ځکه ضرورت دي؟ خو دلته هیوادوال الحمدلله شتمنۍ لري، همت هم لري او امنیت هم شته، اسلامي امارت هم له دوی سره ولاړ ده، کلک ولاړ ده. نو ورسته بلې د دې غوښتنې زیاتې چې موږ دې ته پارکونه ایجاد کړو او زمینه ورته مساعده کړو او کار پکې وکړي او د خلکو لپاره هم کار پیدا شي او د هیواد لپاره هم ضرورت ده. ولی دولت هم او اسلامي امارت هم دې کافي عواید راځي. دغه سي زمکه هم دې ته ورکړل شوی دي کافي د اسلامي امارت تر اکثره تقریبا دې ته 202 اجربه زمکه توزیع شوی دي. نوې فابریکې راغلي دي، د غوغه زمکو ته ضرورت ده. اوس نور پیشنهادونه زیات راغلي دي، البته هغه باید یو څو ورځې لپاره اوس محدود وخت لپاره یو ته ځمکه ورکول معطل دي. دلته دوه وجونه، هغه یو وجه دا ده چې په دې قوانینو باندې لکه مخکې وزیر صاحب محترم سي اشاره وکړه کار پی روان ده، کار پی سوی ده. د موږ وزیر صاحب محترم الحمدلله په تجارت کې زیات تجربه لري، زیات ګرځېدلې ده، غواړي چې دا قوانین او شریعت سره برابر دور هم ساده کړو تر څو پر هیوادوالو ته ډیر سهولت شي، ډیر اسانی شي. خپل اسلامي امارت هدف هم ترلاسه سوی، خو بلې خوا صنعتکارانو ته هم یو قسم تکلیف نه وي. په ټولو قوانینو تجارت کې صنعت کار روان، کافي کار روان ده الحمدلله، تیز کار روان ده. دو اړخونه ته ګورو چې له شریعت سره ټکر نه وي، بل د وسنو شرایطو کې موږ په کومي عیار برابر کوش، موږ ترقی پی وکړو او دغه باندې الحمدلله هم ساده کوو، هم شریعت سره برابر وو. نو هم باید انسانان وخت بچتي، هم به کارونه پرمختګ ورسره وکړي. قوانین له وخت سره بدلیږي، را بدلیږي. دا په دنیا کې مرواج ده، موږ هم دې کار ته ډېر لیوالتیا لرو. دوهم دا ده چې مخکې پارکونه ځمکې سره ورکړل شوي دي، یو څه جنجالونه موږ ولیدل او مشکلات مو ولیدل. اعتراضي وزارت ته دغه په بنا باندې امیرالمؤمنین صاحب خو فرمان صادر کړی چې ځمکې باندې توزیع کړي، په دې ځمکو کې پارکونه ځمکې هم راځي. بیا الحمدلله امیرالمؤمنین صاحب سره ملاقات وسو، هغه وویل تاسو د دې ځمکې طرحه څنګه پارک صنعتي ده او څنګه ځمکه ورکوي، په کوم شرایط ورکوي، دا یو تر نظره به سره تیر کړو. ورسته لیغه نه چې کوم اسناد دي ته ورکوو، د صنعت وال تاسو فابریکه راوړي، د ځمکې په نوم کوو، باید قواله هم ورکوو. دا داسې ونه کړو چې داسې یو اسناد یو شی په لاس ورکړو چې بیا ورته مشکل، بیا جنجالي. موږ ته ډیر دغه یو څه پاتې دي په میراث باندې، چې ځمکه لس ځای هم خرڅه شوې ده. یو چاته یو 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 جرب زمکه نه درسېدل، خو بل څوک داسې پیدا شوی چې لږ جرب زمکه یغه لږ جوړونه کې بیا ځان ته اخیستې تر څو پرې خرڅه کړو. داسې ترتیبونه هم موږ ته په میراث پاتې دي. ولې د یغوی د تسبیح کار هم روان ده، د یغوی تسبیح کار روان ده. زمکه چاته ورکیږي د اسلامي امارت په دور کې، بیا به نو ورکیږي سره قوالی. په دې باندې الحمدلله کافي کار روان ده. هغه په نږدې ورځو کې بیرته ورکول کیږي زمکه، اما دغه سند ورکول کی سره له قوالی چې اندری پر د اس مشکل هم پکې را پیدا نشو ورته.
دغه معلوماتو معلوماتونه زیاتی خو تاسو به وخت کمې ځکه څه وخت شاید له موږ نه څه زیات اخیستل شوی وي. موږ وینو چې رسنیو والا وخته ګوري خو د وخت ډېر پابند دي که دغسې یو څه لازمې پوښتنې درته په ذهن کې راځي امید دا خو وزیر صاحب محترم تاسو ته مفصل بیان وکړ، شاید سوال جیبه نه وي که پاتې شوی، خو بیا هم که ملګري ذهن نه وي پرې خلاصوي یا تاسو لازمه ګڼئ. بسم الله کې ډېر ستاسو سره بیان کړی وای، وخت ته چې ګورم وخت به دومره یاري نه کوي، وخت راته کم ښکارېږي. مننه جناب معین صاحب. اوس د موضوع په تړاو د خبریالانو پوښتنې اخلو، دوه دوه پوښتنې موږ یو جای اخلو، لطفا تاسو سره یاداشت کړئ بیا یو جای ځواب ورته ووایئ. سلام وطندار راډیو، بسم الله الرحمن الرحیم. جناب وزیر صاحب، شما از برگزاری نمایشگاه ها صحبتی داشتین و ما همواره که در این نمایشگاه ها حضور داشتیم و یکی از خواسته های صنعتکاران این بود که نبود بازار هست، که باید وزارت صنعت و تجارت بر از یا بازار را مساعد بسازه که تا اینا بتانن کارشان را پیش ببرن. یک سوال. و سوال دیگه ای است که در حال حاضر فضا برای خانم های تجارت پیشه در این وزارت چگونه هست و امارت اسلامی در قبال از یا در قبال حمایت از خانم ها چقدر دانسته که کار بکنه؟ تشکر. تشکر. تمدن تلویزیون. دو سوال میگیریم باز یک جیجا. سلام خدمت شما. سوال من یه که دهلیز های هوایی برای صادرات افغانستان آیا فعلا فعال هست یا نه؟ اگر فعال هست میزان صادرات از طریق دهلیزهای هوایی در طول یک سال گذشته چقدر بوده؟ و سوال دوم این که قراردادی که بین کابل و مسکو به امضا رسیده و بر اساس قرارداد پولهای تاجران از کشور سوم پرداخت می‌گردند، به نظر شما با وجود تحریم‌هایی که وجود داره مشکل ساز نخواهد بود؟ تشکر. تشکر. مهربانی جناب وزیر. ما برنامه الحمدلله سریق و سلام جان، یک برنامه سالانه الحمدلله به خاطر نمایش ها ما تدوین کرده هستیم. نمایش های خاص در زون ها داریم، در داخل خود کابل است الحمدلله. ما کوشش میکنیم که انشاءالله نمایش ها را اضافه تر بکنیم و بتانیم که همراه کشورهای همسایه هم به تفاهم برسیم. به خاطر بازاریابی یک معاهده همراه کشور ایران ما امضا کردیم، یک خانم است آمدند و میخواهند که نمایش دائمی در کابل داشته باشند و نمایش دائمی در همچنان در تهران و در مشهد داشته باشند و دیگر کشورهایی که به تولیدات ما نیازمند هستند، ما کوشش میکنیم که انشاءالله بازارهای خوبی برشون پیدا کنیم و همچنان نمایشگاهی. همچنان ما بحث کردیم در سفر مسکو یک بازار است به نام کابل بازار یا افغان بازار، پس دوباره باید تو بند است، پس دوباره احیا شوه. و همچنان پیشترم براتون گفتم که همراه فود سیتی صحبت کردیم که باید یک کم از کم یک 500 یا 600 جای فروش به افغان ها باید داشته باشند، که به این لفظی با ما موافقت کرد، مشکلی ندارند و تسهیلات هم در داخل تسهیلات، حتی تسهیلات گمرکی را گفتند در داخل فود سیتی براتون اجازه میدیم و کوشش میکنیم که تا چه قدری که بتانیم امرای متشبسین و تجارای افغان همکاری ما داشته باشیم. در تب تلاش هستیم انشاءالله و به امید از اینکه انشاءالله تحقق بیابه و جامعه عملی را بپوشان انشاءالله. موضوع فعالیت خانم‌ها در وزارت، از روزهایی که اتاق خانم‌ها تا یک مدت بسته بود ما کوشش کردیم که اتاق خانم‌ها پس دوباره فعال شود انشاءالله. امروز اتاق خانم‌ها فعال است، مشکلات خود کمی داشتند چون اکثر مسئولینشان در کشورهای خارج هستند و در هماهنگی با مسئولین انشاءالله ما کوشش میکنیم به خانم‌ها نمایشگاه داشته باشیم، نمایشگاه دائمی داشته باشیم، فروشات آنلاین داشته باشیم، فروشاتی داشته باشیم که افغانای ما در هر گوشه و کناری که هستن از تولیدات داخل خود افغانستان خصوصا از بخش خانم‌ها باید خریداری بکنند. در تپ تلاش هستیم، در هماهنگی هستیم
و خودتان معلوم است که همی قش زنا میشه که بدیگه مخالفت نداشته باشند. بعضی مسائل از دبینشان یک تایش میگه که ما کلان باشم و انشالله خود ما کوشش داریم که مسائلشان انشالله که منظم بسازیم انشالله. و درباره تجارت آنلاین وزارت صنعت و تجارت میمانخانه مستقل داره و همکاری کارمندای خود وزارت انشالله ما میخواهیم که یک برنامه بسیار بزرگ داشته باشیم به خاطر فروشات آنلاین و از این خانمایی که در وزارت کار میکنن تا 30 نفر 40 نفر از زیر دست استخدام قرار بدیم که بتونن فروشات آنلاین خوبتر به تمام دنیا و جهان داشته باشن انشالله. و اکثر مسائل حل شده من تا همینقدر است که انشالله کوشش میکنیم زودتر جامعه عملی پیدا کنن. فکر میکنم در پیشتر ما همراه دوستا صحبت کردیم به خاطر انتقالات است مسکو میخواهد که با پول خود ما کشور معامله داشته باشه. این زیر بحث است. همراه بعضی از بانکایشان ما دیدیم به می نظر بودند که ما روبل با میتونیم با افغانی معامله داشته باشیم و همچنان کشورهایی که و همراهشان تعامل دارن میتونیم که از طریق کشورهایی که تعامل دارن یا یک کشور سوم مسائل پولی را همراهشان حل بسازیم و خریداری را از طریق کشور سوم بکنیم انشاءالله.